امیر دارکر. از مرگ نمیترسم، کنجکاوم که بعدش چی میشه اصلا. از کسی نمیترسم که خون از زخمش میچکه از من. میخوام خاطراتم نمونم پیشم، میمونم تبدیل به همونم میشم. گذشت و باز همون رنگیم، آدم ها رد میشن و حرومم میرن. نه غمگینم نه در میرم، فقط صدام ثانیه آمدر میرن. یه قرنطینه تو قرنطینم، تو مشکمانم و میگیرم عقب میرم. پرواز بالاتر از ابراز، بالا کلی و غار و تنهاست. جشن زمینی و دوباره برپاس، بادکاشون تو غبار در باد. جنگا رو فراموش کردن، دیگه تورگی شدن و در آغوش رفتن. تبدیل به پرچمش کردن اون نیزه هایی که سر و روش رفتن. جنگل و دفترش کردن، اونقدر که ننوشتن جمعش کردن. جماعتی توی صف نشستن بگم برا ما بوده زب درش کمتر. پای من برا منقلش کردن، رفیقای صمیمی رو هم برش کردن. درست نشد از سر روش رفتم، برا همی بالامو فرپرش کردن. پای پیاده به جنگلش رفتم، همه طبیعت منو سرزنش کردن. در رو به هر کسش بستم، هرکی که هست بود و هسترش کردم. فهمیدم فقط سخترش کردم، حالا در اومده مقصدش دستم. سرزمینی سر از قلبم و همه ترسای قبلا از مریم. با من هیچ کس مهربون نبود، یادم دادن همه چیو به زبون نگو. بستگی داشت باشه چه قرصمون، بر بیا چیه اختمون. یه سریمون مفکور خوبمون، تش سر کار دوستمون باز بود. یه سریمون زندگی و تو کتابا خود، جوونیشو گذرون زیر نور آباشون. اما ما زدیم به خیابون این طرفکارا. قانون اول سرم بالا، خاطره ها داره خیابون شب از ما. من فنچلای گرگا زیر لبت ترس میکوندم آی قرآن. نمایدار بودم نواسه مای دولا، رویا ارسام میکرد نخواب رویا. آویزون بودم از خودم، تنها راه این بود خوب عمل کنم. فکر افتام تو تولدم، هم خدا دور شدم هم دورم از خودم. داد میزنه صدا تو سرم بلند، دون بقیه که نمیتونن تو نه. اگه مرد رفت تا بیسم به چشم میبینی یه رو تو کوپشم تو در. چند سالی از که همین حالم دارم میمیرم شبیه با کسی خنده رو ندیده با من. تو هم بیا بقلم مثل غریبه رد شو. رو من قفلی نزن که عالم بدتره اونیه که فکرشو کنی، چون هر روی چی از کنه حسم و گوهی. فکر و خیال و ذهنم و جویید، بهم نگو چرا منفی وافی. وقتی رسید بهم هر کی مالید، تو بد بیاری وقتی کم میاری. رفیقا میزنن توی سختی یا جیم، همه داداشن با جیبات پرن. دلم میخواد خودم رو یه جا چال کنم، این روزا سیگارو میکنم با سیگار روشن. لایه این همه ضد حال با چی حال کنم. زندگی منو برده لب تیغ، دوست دارم دلم خوش به همه چی. هی سر خودم قر میزنم، علی دیگه فاز غم و قصه ننویس. ولی اینجا همه چی سرده و بیرو، خوشبختی پریده روی این بوم. انگار همیشه دست رو گلوت، اینه حال روز هر روزمون. پیرم و گاهی دلم یاد جوانی میکند. پیرم و گاهی دلم یاد جوانی میکند. بلبل شوقم هوای نرم خامی. Remixed by ایمان حاجی نژاد. هنو بلدم حسابی دادنم، حفظم همه روزای باختنم. همون روزا بودم منو ساختنم، الان میتونم بزنم حتی شاه رگم. بلدم داد دادنم، حفظم همه روزای باختنم. همون روزا بودم منو ساختنم، الان میتونم بزنم حتی شاه رگم. یالا هر دردی بود دیدی، یالا پاشو برو دیگه هرچی بود دیدی. حتی اگه فرضی بود دیدی، اگه غمی خشمی یا ترسی بود دیدی. هر دردی بود دیدی، یالا پاشو برو دیگه هرچی بود دیدی. حتی اگه فرضی بود دیدی، اگه غمی خشمی یا ترسی بود دیدی. شده ببینی یه جوونی که لات را بره، که با گروه خاص خودش تو پادگاه بره. نه دنبال دختر و مادمازله، فقط عاشق سری گادفادره. به قرآن قسم دوست دارم تهدیدی به جرمام ندن. شبای منو میدونن قرصام، فقط دوست دارم به هیچ خری قربان نگم. ایرادین زرد نبود تخمام، فقط ایرادین من بودم با وجدان طرف. علی سمت جاده های بزدار نرفت، علی سمت دنیای نرمال نرفت. به درک تو هم اصلا حرفمو نبی، به درک حرفای قلبمو نبی. به درک باشو برو دستمو نگی، ولی به خودت قسم کسی اشکمو ندید.
چرخونه گردون شانس و حسگری میشناسی من شهر رو بلاتو با من کی ارزون حساب کن شاد پر کنم برات هر روی آبجو دلیقم میگه جنگ خوب فانتوم میدونی که بد رو مارد کن اینقدر که عصبیم کنن به چرخونه فرمون کارد و پادگانی که میکنه ترجو خاش خور تو شطرنجشون که کم پول مات شد ولایی چه گوارا همینام بدون ننه هایی که نمیخوان هر روی مانتو چند سال قبلی که سم بوده بالکن لات شد همون که فن بوده سال تو از همون اول پیویترین نبودم پر رو مارادونا مشهور باجو آی دوست مملکتم آب برد خودم هم که بیروحیم ترکیده کال بود خوب میدونی که نشستی جام تو فرچی باشگی رو رات خورد رپ کنی درآمد میخوای برو کار کن آی دوست مملکتم خواب بود خودم هم که بیروحیم ترکیده کال بود خوب میدونی که نشستی جام تو فرچی باشگی رو رات خورد رپ کنی درآمد میخوای پس نگو حرفای راستون Remix by ایمان حاجی نژاد Remix by امیر دارکر. از مرگ نمیترسم کنجکاوم که بعدش چی میشه اصلا از کسی نمیترسم که خون از زخمش میچی که از من حتما میترسم از آه مادری که اشکش بریده من میترسم دنبال بهونه با تی بخشش بگردم ای کاش کوتا بیا اون هیولایی که تو من رو بیدار نکنه که خدا میخوام هیچ وقت قیام نکنه اگه قیام کنه خون میباته رو در دیوار و مردم میان و از نو دیدار رو با قیافه جدید او تازه میکنم منو زمین بکوبم باز نمیبرم دستام دیگه مال من نیستم مثل ابر بالا سرشم خون میباره حاجی در چون میذاره یارو بخواه بگه تو نمیترسم از ترس دشتت میگیره و میگه انگار یزید زنده شده هیئت دیده ایول دیگه میگه گندست پای کل ولی کم به هیکل دیگه به اونجا نمیرسه ولی یکی رو میشناسه هم واسه کلیت قیمت بده لیلا شدن شبی قفلا دونهای برف شبی قرصا چراغ برید شبی نغلا کارهای خیرم شبی جرما مامورا شدن شبی دزدا دیدیم هیچ سر جاش دیش بارن شدیم شبی گرگا لیلا شدن شبی قفلا دونهای برف شبی قرصا چراغ برید شبی نغلا کارهای خیرم شبی جرما مامورا شدن شبی دزدا دیدیم هیچ سر جاش دیش بارن شدیم شبی گرگا رفیق نگران نباش داداش میدونم هنوز توی فکرت اون کاراش میدونم زمان زیادی بودی باهاش میدونم کل زندگی تو ریختی به پاش همه این چیزایی که میگی و میدونم ولی همیشه رفتنشو از چشاش میخوندم شروع عشق یعنی یه خطر دیگه بذار اونم بره با یه نفر دیگه تو اونو شناختی ببین فرصت و بابا ول کن بس دیگه اینقدر قرص نخور بس چرا دست به گوشیت میزنی هی ببین تکس دادن الان با گوشی بی‌معنیه اون سیگارو بنداز دور ریت داره داغون میشه تو فکر کردی این سیگار واسه تو دارو میشه مطمئن باش روزی حسرت میخوره که تو بغل اون با فکر به تو آروم میشه بیا یه الکل بگیرم تا صبح مست کن فقط تو رو خدا این کاراتو بس کن درب عشق نسخش گرونه فراموش کن نذار قصه‌اش بمونه درست شد بدتر شد توی دلم میگفتم برگرد خب تو هم یه جا دیگه برمیگشتی مقصری با آدم بد میگشتی تو شیر نمیخواستی ملخ دوست داشتی تو هر مکانی فقط کون کاشی بعد تو من بد هار شدم ولی صافلای در و فرتاب شدم نمیشه الان خیلی خوب باشم ولی من تو رو خیلی دوست داشتم قسمت نبود که با من بمونی باید سرود سکس و همه واسم بخونی خسته رو از سیگار بیشتر میکشم تو خلوتم دیگه بیشتر میچپم شهر واسم تنگه نه فقط این محل کیری تو که مفتت گرونه خیلی باید عقب بشینی باز بکنی تو عقب بشینی Remix by ایمان حاجی نژاد غروب جمعه است و حالم کرخته خیلی درگیرم دلم گرفته الان فقط با نوشتن آروم میشم ولی میدونم تش نابود میشم مغزم به کار و لبام تلسمه غم میاد نزدیک و به هم میچسبه تا خدا هست نباید ناامید بشم خدا منو ببخش قسم به اسمه من که غم دلم غم همین کوچه ها بود حتی وقتی را میرفتم حواسم به موچه ها بود همیشه منو به آدم بد و شبیه کرد نمیدونم آخه مگه به کی بدی کرد نمیدونم چرا دستام انقدر سرده یه جوری هم اصلا دلم از همه کنده همش بغض میکنم و پلکام تره توی بیستم ولی انگار 40 سالمه
از خوش بودن دیگه یادی ندارم، انگار دیگه اصلا علاقه به شادی ندارم. همه میگن که یه روزی درست میشه، ولی من دیگه با دنیا کاری ندارم. همین الانشم دیگه دیره برام، میخوام پروانشم ولی پیله ندارم از کسی جز خودم، کینه ندارم، میخوام این قلبمو از سینه درارم. بهم میگن که باید دورشو خط بکشم، میدونم که آخر دودش میره توی چشم، ولی من دیگه عادت کردم قرص میخورم که بتونم دوباره بکشم. افتادم وسط این آدمای سنگی، حتی رفیقم هم وایساد جلوم جنگید. خواستم غمامو نشون ندم اما نشد، شدم یه گوشی رنگی بزن خور غمگین. چند سالی گذشت شب و روز با فکرش، خوشحالم در اومدم از زیر دینش. امیدوارم هر جا از خوشبخت باشه، لعنت به اونی که دروغی عشقش. تو هم مثل من صدای نامردا رو میشنوی، همش تنهایی تو قلب بغض تو میشکنی. از همه خوردی و خودتو نیش زدی، فقط عدالتو میخوام نه چیز بیشتری. دلگیرم از این همه ناپاکیاریا، از فرق بین آرزوی کور و بینا، از اینکه ندارم جایی روی این زمین، از ناله پولدار، از شکر فقیر، از اینکه نمیتونم اوج بگیرم چون دور و برم دشمنا میکنن کمین. تو هم برو دلیل این همه غمو نبین، برو فقط همین. دلگیرم از نادونای با صدای بالا، دلگیرم از سکوت آدمای دانا، دلگیرم از اینکه خدا توی منه ولی وقتی میخوام صداش کنم همش سرم میره بالا. دلگیرم از آدمای تنها زیر بارون، از مغزای سالم با ریه‌های داغون. دلگیرم از استعدادای فقیر بی پشتکار، قسمای دروغی کاسبای بی وجدان. از اینکه دنبال آرزوهات نمیگردی، از اینکه نمیخوای بفهمی که نمیفهمی. دلگیرم از خواهش‌های بچه‌های کار، از اینکه مزد یه روزت میشه یه وعده شام، از برجای بلندی که گذاشت سر به ماه. دلگیرم از آدمای بی تخصص پای کار، این همه فکر و خیال تو سرم وقت خواب. دلگیرم از آدمای بیگناه ننگ آب، از سربازی که از جنگ و اسلحه بیزاره، هر ماه پشت پوتینش یه نقطه رو میذاره. من گرفتار عادت‌های روتین شدم، مثل مدادم منم کوچیک شدم و هنوزم واسه فهمیدن حقیقت معطلم. گم شدم پر شدم مثل دفترم، مدیون همه آدمای دورم. هم از یکی طلب کنم که اونم خودمم، هنوزم تو اتاقم زار میزنم، میرم سر میکروفون داد میزنم، کلامو تو حالت عادی زدم. آره اینا رو همه جا جار میزنم، جز نوشتن حوصله کاری رو ندارم، اعصاب دوست آشنا فامیل رو ندارم. اگه یه روزی خواستی پیدام کنی بیا لای شعرام، جز اینجا جایی رو ندارم.